حیفه که فوت و فن طبخ یک کلم پلوی اصیل و بلد نباشی. با اکوکوک همراه باشید. نصف یک کلم پیچ سفید رو با چاقو خرد کنید. داخل تابه مقداری روغن بریزید و کلم‌ها رو کمی تفت بدید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. 1 قاشق چایخوری نمک و 1 قاشق چایخوری زردچوبه. تفت بدید تا کلم‌ها نرم و طلایی بشن. مقداری ترخون، مرزه، ریحون و زیره سیاه بریزید. در آخر 1 قاشق غذاخوری آب لیمو اضافه کنید و تفت بدید. « 300 گرم گوشت چرخ کرده رو با 1 پیاز رنده و آبگیری شده، نمک، فلفل سیاه و زردچوبه برز بدید. به این صورت قلقلی کنید. با کمی روغن قلقلی ها رو داخل تابه تفت بدید. دوستان، برامون بنویسید که تا به حال این غذا رو امتحان کرده بودید؟ روش شما برای پخت این غذا چیه؟ 4 پیمانه برنج رو داخل قابلمه آب جوش بریزید. یک قاشق چایخوری نمک و زردچوبه اضافه کنید. برنج رو زنده تر بردارید. کف قابلمه روغن بریزید و 1 لایه کاهو برای تدیگ بچینید. 1 لایه برنج، 1 لایه کلم و قلقلی. به همین ترتیب لایه ها رو ادامه بدید. لایه آخر روی برنج سبزی معطر و مقداری زیره سیاه بریزید. کلم و سپس قلقلی ها رو روی برنج بذارید. درش رو بذارید و دم کنید. بعد از 40 دقیقه آماده است. مواد رو مخلوط کنید و داخل ظرف بکشید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر می‌کنی و نمی‌دونی چی درست کنی، پیشنهاد می‌کنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. با سالاد شیرازی، ترشی لیته و دوغ سرو کنید چون این ترکیب محشر رو تکمیل میکنن. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.